که یه چند تا سنسور مربوط به آب و در واقع برنامه ریزی کنیم به شکل وای فای. اینکه ما بتونیم شیر اصلی آب خونه رو ببندیم در موقعی که بخوایم به طور اتوماتیک باشه یه همچین وسیله‌ای رو در واقع داریم که حالا موقعی هستش که من میتونم توی اپ اینو تعریفش بکنم. خب به این ترتیب الان اینم ست شد. خب در مورد این شیر وای فای که مشخصاتش میبینید، قیمتش هم فکر کنم $24-25 از ایبی یا آمازون میتونید تهیه بکنید و این همونطور که میبینید جهت چرخشش 90 درجه است. اگر این ضامن بدید بالا خلاص میشه، برای رگلاژ بتونید بکنید و قدرتش خیلی زیاده، با آرومی شیر رو باز و بسته میکنه به این ترتیب. برای این اسمبل کردن این در واقع اجزا هم دقت کنید. اینجا من یه بار باز کنم که این یه مقداری بستنش گیج کننده بود که شما بهتر متوجه بشید. این پیچی که به این ترتیب الان ملاحظه میکنید یه دونه آچار آلن هم باش اومده که این مربوط به این میشه که میتونید آلن رو فکر بکنید. یه دونه هم که این سرش به شکل پیچگوشتی 4 سوه که برای در واقع باز و بسته کردن این بسته فلزی به کار میره. برای این کار این بسته من تا آخر باز کردم و این رو به این ترتیب در آوردم. به این ترتیب این از توی این بیرون بود، درش میارم. اینا همه به این شکل بودن، یعنی اجزا از هم جدا بودن. این دوتا فک رو به سمت بیرون در نظر میگیرید، این رو باز میکنید اول، از توی این در واقع دوتا چاک رد میکنیم، بعد میگیریم اینجا یه چند تا دنده رو میبندیم. بعدن که بخوام دور شیرم جا بندازیم اینو باز میکنیم، در واقع دور اون گلویی لوله یا شیر به این ترتیب میندازیم دور گلویی و این رو به این ترتیب قرار میدیم و فکر میکنیم. برای فکر کردنش هم که از این آچار آلن میتونیم استفاده بکنیم و ببندیم. و این رو حالا دو طرفش اینجا یک در واقع چاکی رو میبینید داخل این قرار میدیم و این پیچ رو به این ترتیب از توی این چاک رد میکنیم و یه چند درجه فکر میکنیم. در نهایت که کار تموم شد از این سر آلن میتونیم استفاده کنیم برای فکر کردن. روی این عکس اگر ملاحظه بکنید طریقه بسته شدن این رو به شیر داره نشون میده که من اینجا براتون نشون میدم کامل که ببینید چه حالتهایی داره. حالا شیری که من اینجا استفاده کردم شیر در واقع فلکه‌ایه، نه شیر گازی که دستش فرق میکنه. سعیم اینه که از این دوتا بکنم توی اون پره در واقع گرد و بتونم همون 90 درجه اینو باز بسته کنم. خب حالا میخوام برم سراغ ستاپ کردنش. اجازه بدید بگم به برق اول. خب الان من برق رو وصل کردم از طریق آداپتور که با این در واقع کلیک روی این ببینید که به چه ترتیب داره شیر رو باز میکنه. قدرتش هم خیلی زیاده، من سعی میکنم بگیرم نمیتونم و کلیک دوم رو که انجام میدیم شروع میکنه این رو بستن. بازم قدرتش خیلی زیاده و بس. پس این کلا شیر 90 درجه کار میکنه به این ترتیب که حالا برای اینکه بتونیم به وای فای وصلش کنیم احتمالا باید این رو نگه داریم تا این شروع کنه به چشمک زدن.
خب من چند ثانیه که نگه داشتم، الان این داره چشمک میگانه، آماده است که من بتونم روی اپ در واقع تعریفش کنم. حالا میریم برای تعریف کردن از طریق اپ. حالا وقتی که چشمک رو داره میزنه روی در واقع شیر، من به محض اینکه وارد این اپ شدم، خودش این دیوایس رو تشخیص داد، میگه میخوام یه همچین دیوایسی رو که اسمارت والو هست، حالا شیر هوشمند، اینو اد کنم یا نه؟ میگم اد کن و به این ترتیب از طریق وای فای که میشناسه داره این رو اد میکنه. اپی که استفاده کردیم هم همون اپ اسمارت هوم هستش. حالا میتونیم اینجا الان برای این همون اسمارت والو خوبه دیگه، میتونیم یه اسمی هم براش بگاریم اگه بخوایم. اینو دان میکنم و الان ببینید شیر به این ترتیب در واقع میتونم بگانم داره شیر رو باز میکنه و اگه کلیک بکنم خب به این ترتیب بگاید برگردم من روی این و بگانم ببینید به چه ترتیب الان داره شیر میبنده، بسته شد و برمیگردم توی اپ میگم بازش کن و به این ترتیب شروع میکنه باز کردن، پس داره کار میکنه. تو این قسمت ستینگش این ریستارت استاتیک رو الان روی کلوز هستش، یعنی اول کار شیر بسته است. ممکنه اول کار بخوام باز باشه. به هر ترتیب برای اینکه جهت باز و بسته بودنتون با اپ تنظیم بشه، مهمه که ابتدا کدوم رو انتخاب بکنید و اون رو به عنوان در واقع مبنای اولیه که میخواد حرکت بکنه، من میگم شیر بسته است. موقعی هم که میخوام اینو سوار بکنم در حالتی باید باشه که شیر فلکه بسته باشه. اگه بازه اینجا میتونم روی باز بذارم. این شیر رو میخوام در حالتی ببندم که شیر همیشه بازه، برای اینکه آب توی خونه که نمیشه قطع باشه که. من میام ریستارت استاتوس رو میذارم روی اوپن، یعنی شیر باز. موقعی هم که دارم سوارش میکنم فرض بر اینه که در این حالت ریستارت شیر آب خونه باز هستش. حالا برمیگردم تو تنظیمات واتر دیتکتور یا واتر لول آلارم که سطح آب رو نشون میده، در واقع همون چیزی که قبلا راجبش صحبت کردیم و تنظیماتش انجام دادیم. اگه یادتون باشه اینها رو 6 تا دونه رو ما تعریف کردیم و اینجا اسمای W1 W2 تا W5 رو بنا به قسمت های مختلف بهش دادیم. حالا من میام رو همین W1 که مربوط به اتاق خواب در واقع مستر هست، اینجا میخوام برای قسمت اسمارتش یک در واقع سنسی رو تعریف بکنم، یک حساسیتی رو میخوام براش ایجاد بکنم. روی این دیوایس شماره 1 که وارد شدم تو قسمت اسمارت، میام میگه هیچ سنسی تعریف نشده، اینجا به علاوه رو میزنم، میگم خب حالا شرط اول میگه که اگر در هر شرایطی این اتفاق افتاد W1 مستر برای طبقه بالا، میگه که اگر فلوتینگ آلارم روشن شد چه کار انجام بده. میگم اگر روشن شد شما بیا این کار انجام بده. به علاوه میگم یه تستی که براش تعریف میکنم، یک دیوایس مشخصی رو کنترل بکنم، این علامت لامپ کنترل سیگنال سینگل دیوایس. میگه خب کدوم دیوایس از بین دیوایس های شما، یه مثلا میگه فن رو روشن کن، نمیدونم آژیر بزن یا در رو باز کن یا هر چی دیگه. من میگم میخوام این اسمارت والو رو انتخاب بکنم. بعد میگه خب چه کاری میخوای روی این انجام بدم. میگم بیا روی این قسمت اسمارت والو و شیر رو کلوز کن. فرض بر اینه که اول کار روی اوپن بسته شده. میگم کلوز کن و این رو سیو میکنم. میتونم ریورس سویچ بکنم که آقا تو هر وضعیتی
دوباره حالت عکسش رو اگه بسته است باز کن، باز بسته کن. ولی من این نمیخوام و میخوام در هر صورت اگر این دیتکتور آب رو احساس کرد شیر خونه رو ببندم، میذارم رو کلوز. خب تموم شد. الان روی آلده میتونی روزهای خاصی رو مثلا بگی شنبه ها این کارو بکن، دوشنبه ها این کارو بکن. برای منظور تو این قسمت پری کاندیشن اینجا اگر چند تا شرط داشته باشید، مثلا بگه اگه این سنسور فرمان داد، اگه اون دماسنجه زیر 10 درجه بود، اگر اون چراغ روشن بود و فلان و فلان و فلان، این کار رو انجام بده. الان ما یه شرط بیشتر نداریم، در نتیجه همینو گذاشتیم. و این افکتیو پریود هم اینجا روی آلده میتونید بگید که فقط توی روز، فقط توی شب، یا اینی که توی کدوم شهر کجا در واقع این شرط رو اجرا بکنه. من این رو همیشه گوشم روی آلده 24 ساعت و اینجا دان رو میزنم و الان این شرط تعریف شد دیگه، کار دیگه نداریم و اینم سیف. بله خب حالا اگر شما توی این اپ برگردید تو قسمت در واقع هومش بخواید برید، حتی این پایین اگر نگاه کنید سنس رو بزنید، من یه عالم شرط های دیگه هم تعریف کردم. مثلا گفتم اگه فریزر سمت چپ دماش از 30 درجه بگویتر شو فن رو روشن کن، اگه کوچکتر شو فن رو خاموش کن، اگه نمیدونم شب که میخواد بشه سانست اتفاق میفته، آفتاب میره، اون فن بزرگ داخل انبار که خیلی قوی هست و برق مصرف میکنه اونو خاموش کن و هزار تا شرط دیگه هم اینجا تعریف کردم برای حالتهای مختلف. یکی این شرط ها الان اضافه شد و اونی که آقا اگر سنسور شماره 1 فعال شد برای آب، شیر ببند. حالا به همین ترتیب شما میتونید برید برای سنسور شماره 2. خب تو مرحله بعد الان برم یه ذره آب بیارم اینجا، یکی این سنسورها رو خیس کنم ببینم که این آب شیر میبنده یا نه.